مادرم هستی تو چون تاجی سرم، در ایمانی تو هستی یارم. مادرم هستی تو چون تاجی سرم، در ایمانی تو هستی یارم. میرم از موی سفیدت مادرم، زنده باش ای نوری درگاهی درم. میرم از موی سفیدت مادرم، زنده باش ای نوری درگاهی درم. مادرم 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 مادرم. تو چون تاجی سرم، در ایمانی تو هستی یارم. مادرم هستی تو چون تاجی سرم، در ایمانی تو هستی یارم. میرم از موی سفیدت مادرم، زنده باش ای نوری درگاهی درم. میرم از موی سفیدت مادرم، زنده باش ای نوری درگاهی درم. مادرم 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 مادرم. زمین و آسمانی من توی مادر، توی مادر. جهانی بیکرانی من توی مادر، توی مادر. در این دنیا که بیرحمی و بیمهری است بنیادش، یگانه مهربانی من توی مادر، توی مادر. السلام علیکم بیننده ها، مخلصان عزیزی ما. امروز جماعی ما در دهه آهلیک شهر سمرقند، در کوهستان که با دو هوای زیبا در نزد چشمسار و سای البته حاضر هستیم برای تبریک کردن امروزه جشن زادروزی دو خواهران فاطمه و زهرا که در یک روز برای ما و شما معلوم است جشن زادروز را جشن میگیرند. از نام فرزندانشان امروز فاطمه و زهرا را در روز خرسندیشان تبریک میگویم. با ما باشید، با شبکه شهنان امروز بزم زیبا را همراه شمایان به هم میبینیم. رفتیم.
السلام علیکم مادران عزیز، پدران، مهمانان این خانواده زیبا. من امروز همه ما برای تبریک یک دو نفر خالاجان های عزیز من آمده ایم. امروز در این خاندان زیبا، در این آغوش کوهستان، دو خواهران زیبا فاطمه و زهره خاله جشن زادروز دارند. اگر بمانال باشه برایش قرصک زنیم اگر می ارزد. بلندتر به نزد ما تکلیف میکنیم. مرحمت. فاطمه خاله، زهره خاله شما رو به نزد ما تکلیف میکنیم. مرحمت. السلام علیکم خالاجان های زیبا، امروز جشن زادروزتان مبارک. میلاد عمر را، روز تولد را صدقاً صمیمانه تبریک میگویم. امروز من از نام فرزندان عزیز که با راهبری آنها در روز خرسندی در جشن زادروز امروز این بزم زیبا را تشکیل کردیم. نزدیکتر میستید، نزدیکتر استید. امروز روز خرسندی است. از خردی هر سال جشن زادروز یکدیگر را در یک روز جشن میگیرید. البته امروز فرزندان گفتند که هر دویشان خیلی که اکیزک هستند باید که ما در یک جای جشن گیریم، یک جای نیت‌های نفس و نیک را رسانیم. حاضر میگویند از همدیگر مهربان هستند. برای ما از همه مهربانترین زن دنیا، خاکسارترین، چخیلی که شادروان، خدا رحمت کند آنا جان ما، بابا جان ما با یک مهنت‌های حلالشان آنها را باوای رساندند. با همین لفظ شیرین، با یک چهره کشاده، با یک مهربانی ما را باوای رسانده استادند. میگویند فرزندان عزیز تا دنیا باشند هیچ وقت از همدیگر جدا نشوند و یک جایه به زیارت کعبة الله ها رفته آمدن نصیب کند. جشن زادروز مبارک. امروز برایتان چقدر سخنها گویم کم است. همیشه صحت سلامت باشید. روز خرسندیتان مبارک. باز از دل شعر میگویم برای مادرم، باز از دل شعر میگویم برای مادرم، از صداقت میکنم جان را فدای مادرم. مهری بیمانند او را سالها پرورده ام، می نهم با شادمانی سر به پای مادرم. خدمتش را کردم و نوری سعادت یافتم، چون بهار آراست عمرم را رضای مادرم. ما که برای مادر خدمت میکنیم، خدمتهایشان را کردیم و نوری سعادت یافتیم. خدمتهایشان را کردیم و در این دنیا جاده خود را یافتیم. پیغمبر خدا هم گفتند که با آنقدر زیبایی جنت در زیر قدم مادران است. شمایان باشد همین مادری ارزنده و زیبنده هستید. زادروزتان مبارک. امروز باشد برای دو گل ثبت همین اولاد و سلاله، برای خالجان های عزیز، برای مادری مهربان ما البته گلدسته های زیبا را تیار کرده ایم. مهمانان قرصکی بلند زنیم اگر گلدسته ها را میسپاریم. مرحبا. مبارک باشد. جشن زادروز را مبارکباد میگویم و البته چرا که نیت کردیم هر آن نیت ها را فرشته ها آمین میگویند همراهی خود میبرم به درگاه خدا. خدا کند که به زیارت کعبة الله رفته آمده در این خیرکاشانه های زیبا حج آشیا کنید و حاجیانه شدن نصیب کند. گفته فرزندان برای شمایان کتابی از همه قیمت بهاترین را همچو تحفه آماده کرده ایم. مرحمت مهمانان باز قرصک میزنیم، کتاب ها را پیشکش میکنیم. مرحمت. مبارک باشد. و البته ما در اینجا پورتریت های زیبا و آینه‌ای و خاطرمان برای شما تیار کردیم. پیش مادران آمده مرحمت یک جای پورتریت میکشاییم. مرحمت از آن بهره مند میشویم. مرحمت. عکسای زیبایی جوانی مبارک باشد. بلندتر بردارید. مبارک باشد.
روز خورسندی را مبارک باد میگویم. مبارک باشد. مبارک باشد. Çarasını topgan, senga tosh otganga jonimni otgan, bir cheksam yonimda mo'ltirab yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonimni otgan, bir cheksam yonimda mo'ltirab yotgan. Bu mening onam, qush tinsa tinmagan begorim, bu shoh jonimga madorim, yolg'izli nolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Unga dard tegadi, men yomon bo'lsam, keyin qanday yashab boshni eksam. Men bormanki mehr kutmas boshqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Tinsa tinmagan begorim, bu shoh jonimga madorim, yolg'izli nolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. مبارک باشد. صادرت مبارک. بهش در زیر قدمان مادر میخوابد. مبارک باشد. گلزاری با هم مادر، من از خدا تنها امیدم مادر. من با دعایت رو سفیدم مادر. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخشو چراغ منزلم. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخشو چراغ منزلم. مبارک باشد. زادروز مبارک. روز خورسندی را مبارک باد میگویم. البته همراه شمایان سگال میگن نه خدیجه خاله شما نزدیکتر است. یک امروز خواهران را در روز خورسندی تبریک بگید. مرحمت. امروز روز خورسندی است. مرحمت. رحمت. اولین هم یکاتون خوش آمدید. السلام ایزی همه روی جهان زیباتران. السلام ایزی همه روی جهان دوستتران. این سلام است که از دل و جان بر شما آورده‌ام، از نسیم نوبهاری گلزار آورده‌ام. دوستان عزیز، خویشاوندان، اجازه دهید که خواهران جدا هم مهربانم را، خواهران عزیزم را که از جانم زیاد دوست می‌دارم، با امروز روز تولدشان تبریک و تهنیت ها گویم. الهی اینها در دل چی آرزوهای نیک داشتگی باشند، جامعه عمل پوشد،
الهو خوشبخت‌ترین خوشبخت باشم. الهو از لبان چهره‌های دست‌هاشون خنده تبسم دور نگردد. قدی ثروت الهو خم نگردد. دلی شادت الهو غم نگردد. دعای من همین باشد شب و روز به لب خنده که دارتون خواهرای عزیزم اصلا کم نگردد. بار دیگر روز تولد مبارک باشد. آیت جانکم خواهرای جانم، من شما همه خیلی نقض ببینم که من و نقض دیدنم من گفتم که اظهار کردن نمیتونم. به جای مادرم بدگی کتا مشکر الهی فقط باشتون تا دنیا باشد باشتون. نقض میبینم شما. رحمت اشکی شادی مهمانان چقدر باز این میکروفون ما کد خوش نکردگی سادگی بود گم کردیم همجور رفتیم گم کردیم خاطر است برآمده است با هم کار است سر کرد که گریه در آنده ایستاده است. نیت های نقض را میگویند البته اشکی شادی میرسد. روزی خورسندی مبارک. من برای شمایان یک جای تورت تیار کردیم شیرینی زیبا را به نزدشان نزدیکتر میبیاریم و البته شیرینی را میبریم. Но не стоит грустить зря, не зря в день рождения. مرحبا فاطمه و زهرا یک جای نیت کرده شیرینی را میبریم. پنج از اون Тем моложе сердце стук, с днем рождения. Успеха, радости, любых желаний, исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения, любви, مبارک باشد. окружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Самых преданных друзей. Телеграммы летят в окно, пусть порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой пирог и шампанское потолок. مبارک باشد. نادونیست مبارک. Земля кружит, столько будем. دوره های کودکی با خاطر آمده آن لحظه های زیبا شادروان در خانواده امیل بابا در خانواده لطفی عمه شادروان خدا رحمت کنند در آن جایها دوره های کودکی به خاطر آمد. بگذار روح ارواح گذشتگان شاد باشد. حالا باشد از فرزندان یک تا سخنهای تبریکاتی را شنویم. خوش مرحمت. حضور میبخشتون. امروز من اکا جانم تلفن کردگی بودم تاشکن رفتگی کارشان کردی گفتن که البته از نام من خواهرکای عزیزی من تبریک کردم از نام کاملکم از نام اهل اویله کاملکم از نام طاهر جان شما تبریک میکنیم با یک بار دیگر. حضور نو گفتم هیجان مبارک باشد. کمی فرزندان نزدیکتر میستیم. مرحمت. السلام علیکم مهمانکای عزیز، خوش آمده به درگاه ما خاله جانکم بی جان خاله جانکم شما ناز ببینم تا دنیا هسته که ایسته سرکمون به تاج سرامون شده گرده الهی مکن بی جانکم جای داده یکم به تاج سرمون شوه دعا گو یکم شوه تا دنیا هایی که ایسته نیت خودم برسه حضورکای ماها نبینه نورواتون نبینه الهی خاله جان جونکتون ساق باشه درد نبینه هیچ وقت دیگاتونم ساق و سلامت گرده الهی به درد و به غم شادی های دنیای دیده گرده فقط تبریک میکنم با یک بار صد بدوره السلام علیکم مهمانان گرامی خوش آمدید در درگاه دادا جانم که بی جان الهیم صد بدروی چشمکتون نمه دلکتون غم نبینه الهیم سری مهم به همه وقت سخت سلامت گرده شما من جدایم سخت ناز میبینم انمی همه مهمونان
شما تبریک میکنم دلتون با چی آرزو داشته شه الهیم همش به الهیم رسه الهیم وقت سری مهم به همه وقت سخت سلامت گرده هیچ وقت کسل نشوه پاچتون به خور نخوره الهیم دنیا ایستادگیش ایسته خدا دیدگی عمر بینه الهیم بی جان من شما جدویم سخنم ببینه السلام علیکم همه اکاتون با خوش آمده به درگاهی خالملو بیملو خالملو الها 100 ساله شوه از نام خوجینم مادرم دادی جوانی رو به من بخت طالع شادمانی رو به من خود گرفتی قبضه موی سفید با همین نیتی دنیا با امید بیملو سری هم یکم با ساخت سلامت گرده سرکای همین تو یکای بچه یکم با سر شده گرده خالملو در دل چی آرزوهای نیتهای نگ داشته باشه الها جامعه عمل پوشه همه نیت کتون برسه الها 100 ساله شوه با دقتی هم یکاتون تشکرهای زیاد السلام علیکم به همه اکاتون آنا جان خالانا جان صد بدروی الهی الهیم صد بدروی زاد روزتون مبارک باشه به همه اکاتون رحمت آنم که خالانا من حرمت کرده آمگیاتون با رحمت تشکر البته صاحب خاندان جمشید امک همین جمعه یک نیم ساعت گفتم لیکن مرحبا نزدیکتر استیم امروز روزی خورسندی است در این خاندان یک تا امروزه که زکای تبریک کنیم کنی مرحبا یادتون سال باشه چی میتونه تو خودم برسه یا سال دیگه همه چی آرزو دارم آرزوتون برسه میمونتون خوش آمده رحمت کن اومدتون بر یاشقا گفته گفتم خویا یاشقا گوش شما گنده است تبریک که گفتم گیده مبارک باشه زاد روز مبارک روزی خورسندی را مبارک باد میگویم البته گلجان مالخولا نیتهای نقص رو که گوییم بعد از آن نوبت رو به رقص بازی دهیم مرحمت امروز روزی خورسندی است سخنهای تبریکاتی رو شنویم مرحمت السلام علیکم مهمانان خوش آمده درگاه یکم بر گنگاملو بتویت جان الهیم 100 ساله شوه چی نیت داره نیت کتو مرسه حضوری حلوه هم بچه یکوی بینه در همه نبینه حکم همین ربیه و گفته اپیشن فقط گردن دارید نه خبینش را ربیه باشلا رحمت هماتو با قاضی فهمیدید میشه گفتن منم نظم بینم گفتن فهمیدید میدم یا بگذارم خیلی عاشق شده گردن دمی پیری به منم خیلی رسول خورسندی نصیب کنم البته با چنین کیفیت علا نوبت رو برعکس دهیم یک جای رقص همین باد و هوای تازه ببینید آدم باید خورسندی کند دوباره خصوص که من رقص هم که تبریک میکنم خالم و مادرم گفتم مرحمت
شب من تاریکی با من
باشی عشقا تو یادانت یاد تو هر شب راسومی ندیسم شاید تو خودم ای عزیزم جگر من سر من شب و بیا سوی من دنیای من دلبر من یکتا به خوشگل شبهای من جگر من سر من شب و بیا سوی من دنیای من دلبر من یکتا به خوشگل شبهای من اومدی تو دنیای من به تو عادت کردم رفتی من عشق خدا از تو شکایت کردم دست چه تو رفتنم از شب تو را میگفتی که بهار میمونم جگر من سر من شب و بیا سوی من دنیای من دلبر من خواب خوشگل شبهای من بستنی رویم من گوشه رویم من سری سیما عاشقی رویم من بستنی رویم من گوشه رویم من سری سیما عاشقی رویم من بستنی رویم من گوشه رویم من سری سیما عاشقی رویم من بستنی رویم من Shake we up, and it's Leyle,
همه وقت سری بلای چخار نیواره کنه سوخ سلوات گوشتا همه وقت میخوام که من همه خوندم با خدا عمری دراز بسخ فراد هر یک بچه کشون باید با خور نخلا من دیگه چی نمیخوام. من بیننده های عزیز تماشابینان ما این شام را نیز همراه شما به هم دیدیم. امروز جماع ما در دامنه کوهستان برای تبریک کردن دو خواهران فاطمه و زهرا که جشن زادروز دارند از نام فرزندان عزیزشان خواستند جشن دو اکیسک را در یک روز در یک جا جشن گیرند. البته از عهده آن برآمدیم. میگویند زندگی به آرزو شیرین نبود، زندگی را آرزو شیرین نمود. البته آرزو کنید، نیت کنید، خداوند کریم بزرگ است و آن آرزوهای کرده شما البته عملی میگرداند و آن آرزویی که در قلب است خدا خواهد اگر آن آرزوها عملی می شود. با ما باشید، با شبکه شهنان خود را احتیاط کنید.